4 تا فضانورد روی سطح مریخ در حال نمونه برداری برای تحقیقن. همه چیز اوکیه تا قبل از اینکه خبر از یه طوفان بزرگ مریخی برسه. طوفان خیلی بزرگتر از چیزیه که فکرشو می‌کردن. در لولی که احساس خطر می‌کنن و می‌خوان سفینه رو از جو مریخ خارج بکنن. تصمیم فرمانده هم همینه. وسایل جمع کنید، باید بریم. گروه روی سطح مریخ یه اقامتگاه داره. میرن تا وسایلشون رو جمع و جور کنن که طوفان شروع میشه. دیگه چشمو نمی‌بینه. بی خیال همه چیز باید برگردن سری به فضاپیما فرار بکنن. یکی از فضانوردایی که باش کار داریم اسمش مارکه. طوفان یکی از آنتنای اقامتگاه رو میکنه و با مارک برخورد میکنه. ارتباطش با مابقی فضانوردا قطع شده. فضاپیما به خاطر فشار طوفان احتمال داره چپ بکنه، برای همین بقیه باید خیلی سریع فرار بکنن. مارتینز میگه فرمانده، فضاپیما بیشتر از این نمیتونه مقاومت کنه. اگه برنگردی تو هممون همینجا دفن میشیم. تو این شرایط مارکو نمیشه پیدا کرد. جوابم که نمیده. برای همین مجبور میشن برگردن توی فضاپیما و مریخو ترک کنن، با خیال اینکه مارک کشته شده. مدیر ناسا تد گزارش عملیات رو به مطبوعات میده. تیم عملیات هرمس به دلیل طوفان مریخی مجبور به ترک مریخ شده. همه فضانوردا سالمن، اما متاسفانه مارک واتنی به دلیل برخورد با خرابه‌های فضایی کشته شده. اما مسئله اینه که مارک زنده است. اگه تا اینجای ویدیو رو حال کردی حتما سابسکرایب کن و ویدیو رو هم لایک کن. مرسی. مارک بیهوش شده بوده. دلیلش هم پرتاب شدنش و زخمی شدنش با سیم یکی از آنتناست. سطح اکسیژن لباس داره کمتر و کمتر میشه، برای همین هر چی زودتر باید خودش رو برسونه به اقامتگاه. یکی از آنتنا باعث پاره شدن شکم مارک شده. سیم متصل بهش رو قطع میکنه تا حالا ببینیم بعدم باید چیکار کرد. مارک برمیگرده توی اقامتگاه. اول از همه شکم خودش رو بخیه میکنه تا بیشتر از این خون از دست نده. مارک متوجه همه اتفاقایی که براش افتاده شده. الان تنها آدم روی مریخ خودشه. واسه همین شروع میکنه ضبط کردن گزارش روزانه، توضیح دادن همه چیز، همه اتفاقایی که داره میفته. مارک میگه توی اقامتگاه برای 6 نفر غذا ذخیره شده، اما برای 4 ماه عملیات. تا اونجایی که من میدونم نزدیکترین تایمی که فضاپیمای هرمس قرار به مریخ برگرده 4 سال دیگه است. پس باید غذامو جیره‌بندی کنم، یه راه ارتباطی هم پیدا کنم با زمین، البته اگه امکانش باشه. از بچهای تیمم دلخوری ندارم. میدونی کلی تئوری وجود داشته که مرگ منو تایید میکرده. اونام کار درست انجام دادن، اما حالا من موندم و مریخ. مارک وسایل اقامتگاه رو جمع جور میکنه، یخچالا رو چک میکنه و یه لیست کامل در میاره از آذوقه و غذاهایی که داره. حجم غذا برای 6 نفره. مارک 1 نفره، پس میتونه تایم بیشتری دووم بیاره، اما 4 سال و نه. واسه همین یه فکر میزنه به سر مارک. بین غذاهایی که توی سفینه هست، سیب زمینی هم هست. همینطور کود و خاک فراوون روی سطح مریخ. و خوشبختانه مارک گیاهشناسه. برای همین شروع میکنه سر و سامون دادن اطراف و جمع کردن خاکا رو میاره توی اقامتگاه، جایی که اکسیژن هست. شرایط آماده میکنه برای کاشتن سیب زمینی‌ها. خاک آماده میکنه، کودم که هست و سیب زمینی‌ها رو میکاره. اما بزرگترین مشکل اینجا آبه. برای آبیاری و مصرف خودش میزان آب ذخیره خیلی کمه. پس باید یه جوری رطوبت و آب تولید کنه برای این مزرعه کوچیکش. آب از تماس و ترکیب هیدروژن و اکسیژن به وجود میاد. گاز هیدروژن که دارن، اکسیژن هم که همینطور. فقط نیاز به حرارت و آتیشه که این چرخه شیمیایی تکمیلش بکنه. اینطوری میتونه آب تولید کنه، البته بیشتر رطوبت. تلاشای مارک جواب میده. فضای گلخونه‌ای که درست کرده همه چیز داره برای پرورش سیب زمینی روی سطح مریخ و اولین جوونه ها هم متولد میشن. اما حالا روی زمین چه خبره؟ برای مارک مراسم یادبود گرفتن، چون شکی توی ندارن که توی عملیات کشته شده. ویسنت مسئول عملیاته. به تد میگه نظرت چیه برگردیم و وسایلمون رو حداقل برگردونیم؟ میدونی چقدر هزینه شده واسه اونا؟ جدا از اون همشون رو میتونیم برای هرمس 4 هم ازش استفاده کنیم. تد که مدیر کل ناساست میگه امکان نداره. تو که میدونی ما باید همه اطلاعاتمون رو بدیم به مطبوعات. دوست ندارم توی عکس و فیلمایی که از عملیات بازگشت هست جنازه مارک رو هم نشون مردم بدیم. میدونی چه بازخورد منفی میتونه داشته باشه برای ناسا؟ ویسنت میگه نمیدونم چقدر در جریانی، اما روی سطح مریخ جنازه تجزیه نمیشه. پس اگه اینطوری باشه هیچ وقت نمیتونیم برگردیم مریخ. من یه ایده ای دارم. میریم برای جمع کردن وسایلمون. به مردم میگیم رفتیم برای برگردوندن قهرمان ملی. خوبه؟ همین کارو میکنیم. اونم برش میگردونیم. مندی توی ناسا کار میکنه. شغلش نظارت به ماهواره هاست. متوجه یه چیز عجیب روی سطح مریخ شده. اینکه اطراف اقامتگاه یه سری اتفاقا افتاده و یه سری چیزا تغییر کرده. مندی سری تماس میگیره و گزارش میده. همه اینا یعنی مارک هنوز زنده است. و همینطور که گفتیم ناسا باید اطلاعاتش رو پابلیک کنه. اینجوری مردم میفهمن که ناسا یه نفر رو زنده روی مریخ ول کرده.
تد یه کنفرانس ترتیب میده، میگه ما داریم بررسی میکنیم، احتمالای مختلفی وجود داره، اما مثل اینکه مارک زنده است. ما تلاشمون رو میکنیم تا برش گردونیم، هر جور که شده. الان روی مریخ مشکل غذا برای مارک حل شده. از طریق نقشه‌ها داره یه مسیر پیدا میکنه، به جایی که قراره 4 سال بعد هرمس 4 فرود بیاد. اگه بتونه این 4 سال زنده بمونه، خودش رو به اونجا برسونه، به گروه بعدی فضانوردا میرسه. نزدیک به 3200 کیلومتر با اون نقطه فاصله است، اما مریخ نورد مارک فقط 35 کیلومتر شارژ نگه میداره. برای همین توی مسیر مدام باید توقف کنه تا باتریاشو شارژ بکنه و با این شرایط بعد 50 روز توی سفر باشه. مارک شروع میکنه تست کردن اینکه تا چند کیلومتر رو میتونه رانندگی بکنه بدون نیاز به شارژ باتریاش. شبای مریخ خیلی سرده، اما بخاری نصف توان باتری‌ها رو مصرف میکنه. پس اگه میخواد 3200 کیلومتر رو طی بکنه، نمیتونه روشنشون بکنه. تیم همراه خودش یه مقدار رادیواکتیو داشته که کف مریخ دفنش کردن تا کسی سراغش نره، اما مارک میخواد از همون استفاده بکنه، بذارتش توی کابین به خاطر اینکه گرما تولید میکنه. روی زمین یه کنفرانس دیگه. ویسنت میگه نسبت به همه چیز اطمینان پیدا کردیم. عملیات بازگشت به مریخ و نجات مارک استارت خورده. تایم تخمینی برای عملیات 9 ماه پیش بینی شده. به هر حال خیلی بهتر از اینه که 4 سال مارک بخواد اون بالا صبر بکنه. مسئله اینه که هم‌تیمی‌های مارک خبر ندارن که هنوز زنده است. تدا میگه نیازی نیست بهشون بگیم، اونا همین الانش هم توی عملیاتن. این حس عذاب وجدان روحیشون رو خراب میکنه. کشت و کار مارک هم رو به راهه. سیبا رو برداشت میکنه، کوچیک‌تراشون رو میکاره، بزرگترها میشه منبع تغذیه‌اش. مارک توی نقشه‌ها متوجه یه چیزی میشه. چندین سال پیش یه مریخ نورد روی سطح مریخ غیر فعال شده. مریخ نوردی که قابلیت ارسال عکس داره و میشه باهاش پیام ارسال کرد به گیرنده‌اش روی زمین. مریخ نورد رو پیدا میکنه و برش میگردونه سمت اقامتگاه. گیرنده روی زمین تنها کاری که میتونه بکنه اینه که دوربین رو به اطراف بچرخونه. حروف الفبا نزدیک به 30 خورده ای تا حرفه، پس نمیتونه از اون برای رسوندن مفهوم پیام استفاده کنه. برای همین میره سراغ یه سیستم زبونی ساده‌تر به اسم هگزادسیمال تا بتونه سوالای بیشتری بپرسه و بهتر ارتباط برقرار کنه. ویسنت توی ارتباطش به مارک میگه که نگران چیزی نباشه. روی زمین همه متوجه اون شدن و قرار عملیات نجاتش اتفاق بیفته خیلی زود. مارک میپرسه وقتی بچه‌ها خبردار شدن من زندم چیکار کردن؟ ویسنت هم مجبور میشه به مارک توضیح بده اینکه اونا هنوز نمیدونن مارک زنده است. مارک هم از اینکه ناسا داره لاپوشونی میکنه داستانو شاکیه. ویسنت هم حق میده به مارک. برای همین به تیم که توی مسیر برگشت به زمینه خبر میده. سلام، آقا مارک زنده است ولی قول میدیم نجاتش بدیم. کشت و کار مارک همچنان عالی داره پیش میره. تا وقتی که ناسا برسه به سطح مریخ هیچ مشکل غذایی برای مارک نیست. الان مارک شده کشاورز نمونه کل مریخ. اما همیشه وقتی همه چیز عالی و خوبه باید یه ضد حالی هم باشه دیگه. وقتی میخواد از اقامتگاه خارج بشه فشار هوا واسه انفجار ورودی میشه. کلاه مارک میشکنه. هوا با شدت مکش کرده و تخلیه اکسیژن اتفاق افتاده و این تخلیه اکسیژن باعث شده کل مزرعه مارک تبدیل بشه به خاکستر. مارک گزارش اتفاقی که افتاده رو به ناسا میده. اینجوری باید سریعتر خودشونو برسونن تا قبل از اینکه مارک این بار از گرسنگی بمیره. مارک بعد از کلی وقت با بچهای تیمش صحبت میکنه. همینم بهش روحیه میده واسه ادامه دادن. همه یه مزرعه کوچیکشو جمع میکنه. خاک و آشغالا رو میرزه بیرون و ورودی ترکیده رو هم میبنده تا بتونه دوباره از اقامتگاهش استفاده بکنه. پرتاب کننده و سفینه‌ای که قرار مارک نجات بده تقریبا آماده است، اما باید چک و بررسی نهایی هم بشه و همینطور آزمایشایی برای رفع باگ. اما چون تایم کمه و احتمال اختلال هم 1/20 میگن گوره باباش سریع هواش کنید بره و همین یعنی ترکیدن پرتاب کننده و به باد رفتن کل زحمت‌ها. حالا معلوم نیست چند ماه دیگه این پروژه نجات باید کش بیاد و کش بیاد و کش بیاد. خبر پرتاب ناموفق کل دنیا رو پر کرده. اون لنگه دنیا توی سازمان فضای چین هم با خبر شدن از این داستان. برای همین پیشنهاد میکنن تا پرتاب کننده خودشون رو در اختیار ناسا بذارن تا برن و مارک نجات بدن. ریچ یکی از فیزیکدانای ناسا یه ایده‌ای داره که همه چیز خیلی سریعتر اتفاق بیفته. اینکه هرمس همون سفینه‌ای که خدمات رو داره برمیگردونه به زمین رو دور بزنه، دوباره بره سمت جو مریخ. اما نیازی نیست روی سطح مریخ فرود بیاد و مارکو سوار بکنه. پرتاب کننده‌ای که روی مریخ هست و از جو مریخ خارجش میکنیم و هرمس هم بیرون از جو میگیرتش. ولی یه مشکلی هست، اینکه اگه بخوایم این کارو بکنیم تیم هرمس باید 500 روز دیگه ویلون و سیلون فضا بشن. تد قبول نمیکنه، هم به خاطر 500 روز، همین که نمیخواد جون 5 تا فضانورد دیگر رو اینجوری به خطر بندازه. اما میش میگه کافی به بچهای هرمس بگی، اونا با جون و دل قبول میکنن. وظیفه ناسا
نجات جون مارکه، اما تد زیر بارش نمیره. برای همینم میچ اطلاعات و مخفیانه ارسال میکنه برای تیم هرمس. اونا میشینن تا تصمیم بگیرن اینکه این کارو بکنن یا نه. اولی موضوع اینه که مشخصا ناسا خودش نمیخواد این اتفاق بیفته، پس انجامش معنی نافرمانی میده. بعد از برگشتن روی زمین برای همشون دردسر میشه. دوم اینکه 500 روز دیگه همه بعد از خانواده‌هاشون دور بمونن. و سوم اینکه شاید یه برخورد بین هرمس و پرتاب کننده مارک یه انفجار به وجود بیاره و همه رو بکشه. ولی با وجود همه اینا و اینکه خدمه عذاب وجدان تنها گذاشتن مارکو دارن، ریسک قضیه رو قبول میکنن تا انجامش بدن و این قضیه رو با خانواده هاشون هم در میون میذارن. هرمس از مسیر خودش خارج شده. هدف برگشت به زمین نیست، دور زدن زمینه. تدم فهمیده که کار میچ بوده. بهش میگه بعد کل این داستانا استعفاتو میخوام. مارک هم مطلع شده از نقشه و داره خودشو آماده میکنه برای برگشتن به خونه. سفینه هرمس جو زمین رو دور میزنه. مواد غذایی واسه 500 روز سفر فضایی دیگر رو هم از زمین تحویل میگیره. 7 ماه گذشته. هرمس به جو مریخ داره نزدیک میشه. مارک هم داره خودشو آماده میکنه برای دیدار باهاشون. مارک وسایل لازم و با روی مریخ نورد میکنه تا بره سمت پرتاب کننده. توی مسیرم با پنلای خورشیدی که داره مریخ نوردشو شارژ میکنه. پرتاب کننده سطح مریخ برای 6 نفر ساخته شده و برای عملیات زیادی سنگینه. واسه همین هر چیز اضافه‌ای باید ازش حذف بشه تا بتونه سرعت بیشتری بگیره و خودشو برسونه به هرمس. مارک هم همین کارو میکنه. شروع میکنه خالی کردن هر وسیله اضافه‌ای، حتی کلاهک سفینه. این میتونه خیلی خطرناک باشه چون فشار وارد به مارکو 10 برابر میکنه، اما چاره‌ای نیست. کم کم وقتشه که مارک به خودش برسه تا به عنوان یه قهرمان ملی یه ذره خوش‌تیپ‌تر باشه، چون عملیات قراره توی تمام دنیا به صورت لایو پخش بشه. به هر حال لباساشو میپوشه و آماده میشه برای پرتاب و کنترل سفینه هم از راه دور و توی هرمس اتفاق میفته. فشار زیاد هوا باعث میشه مارک از هوش بره، اما پرتاب کننده از جو خارج میشه. عملیات نسبتاً موفقه. از جو مریخ و جاذبه مریخ جدا شده، اما سرعت و مسیر حرکت سفینه مارک خیلی فاصله داره با هرمس. هرمس هم سرعت حرکتش زیاده و داره از مارک دور میشه. فرمانده دستور میده یکی از ورودی ها رو منفجر کنن تا مکش هوا مثل ترمز عمل کنه. اینجوری سرعت سفینه هرمس هم کم میشه. مارک توی فضا معلق و از سفینه فاصله داره. فرمانده ملیسا از سفینه میره بیرون تا مارکو بگیره و به هرمس نزدیکش بکنه، اما تناب محافظ اجازه نمیده و بازم نمیشه. مارک یه ایده‌ای میزنه به سرش، اینکه دستکشش رو سوراخ کنه، مثل آیرون پرواز کنه توی سطح فضا. اینجوری خودش رو میتونه برسونه به فرمانده. ایده‌ای مارک جواب میده، مثل آیرون پرواز میکنه و نجات پیدا میکنه. فضانورد تنها و گم شده در فضا به خانه برمیگردد. الان چند سالی از اون اتفاق گذشته. مارک توی ناسا کار تدریس انجام میده. تدریس ایمنی و آمادگی فضانوردا توی شرایط سخت، چیزی که خیلی خوب خودش تجربهش کرده. این بود خلاصه فیلم مرد مریخی تولید سال 2015. من عاشق این فیلمم. نمیدونم چند بار تا حالا دیدمش. فکر میکنم بالغ بر 5 یا 6 بار من این فیلمو تماشاش کردم. جزو معدود فیلمایی هم هست که نسخه دوبله شدهش جذابه. با تشکر از آقای زینوری بابت دوبله باحالی که روی این فیلم داشته، پیشنهاد می‌کنم حتما ببینیدش. یکی از دلایل دیگه‌ای که من این فیلمو خیلی دوست دارم، کاراکتر اصلی مارک یا مت دیمنه. مت دیمن واقعا بازیگر فوق‌العاده‌ایه. یعنی یه نگاه به رزومه کاریش که می‌کنی دقیقاً می‌فهمی منظور من چیه. مرد مریخی، اوپنهایمر، اینترستال، فورد علیه فراری، نجات سرباز رایان. طرف واقعا خوبه و احساس می‌کنم زیادی آندرریتده، یعنی اونطوری که باید بهش توجه نشده. خیلی با مت دیمن حال می‌کنم. اگه من بخوام به فیلم مرد مریخی نمره بدم، نمره من 8.5 به خاطر علاقه زیادی که به این فیلم دارم. فیلمی که میخوام بهتون معرفی بکنم هم همین مدلیه، اما این سری توی فضا نیست. وسط اقیانوس توی یه جزیره گرفتار شدی. فکر میکنی تنهایی، اما تنها نیستی. یه هیولا هر شب از دریا میاد بیرون برای شکار کردنت. این خلاصه فیلمه که همین الان روی صفحه داره بهت ساجست میشه. پیشنهاد میکنم حتما ببینیش. اگه این ویدیو رو دوست داشتی حتما لایکش کن و کانال خودت رو هم سابسکرایب کن. از وقتی که گذاشتی این ویدیو رو تماشا کردی ازت صمیمانه متشکرم و در پایان بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.